سلام و درود خدمت همه شما همراهان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 87مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و بعد فصلیه اطلاع رسانی تهیه میشه. اصولاً هرگاه ضعف عملکرد صاحبان قدرت نمایان میشه، اونها دست به توجیه عملکرد ضعیف خودشون میزنن. برای این کار از ابزارهای مختلفی استفاده میکنن که یکی از مؤثرترین اون ابزارها وارانه جلوه دادن حقیقته. در هفته گذشته مسابقه سخنرانی بین آقای بزرگ و رئیس جمهور منتخب همچنان در جریان بود و تقریبا هر روز یکی از این دو مقام برجسته نظام سخنرانی داشتند. اما آپوزیت این هفته ابتدا به سخنرانی این دو مقام برجسته برای کارگران در هفته گذشته می‌پردازد و در راستای تبیین آن سخنان به اخبار هفته گذشته ورود می‌کند. از وضعیت کشور در زیست فناوری که خیلی در آن پیشرفت کردیم تا بحث شیرین فساد اقتصادی مسئولین. آقای بزرگ در روز چهارشنبه هفته گذشته یعنی 9 اردیبهشت ماه، یک روز پس از سخنرانی رئیس جمهور منتخب برای کارگران سخنرانی کردند. امروز دیدار ما با شما مجموعه ای از کارگران عزیز سراسر کشور در واقع نماد اظهار ارادت ما به طبقه کارگر است که این اظهار ارادت آقای بزرگ که شخص اول نظام مقدس هستند در مقام عمل اینطوری نمایان میشه: نبود بیمه، شفافیت قانونی و امنیت شغلی مثلث قرمز مشکلات بالای 90% کارگر ما شدن قرارداد و موقت شدن. هر آن کارفرمایی بخواد میتونن کارگر اخراج بکنن، چه بسا که بعضا اصلا قبل از این شروع به کار بکنن تسویه حسابهای سفید امضا ازشون اخذ شده. حدوداً 3 میلیون نفر جمعیت ما در کشور پیش بینی میکنیم که اینا بیمه نشدن، به صورت پنهان کار میکنن. البته این رو هم باید اضافه کنم که بیش از 90% صنایع و کارخانجات بزرگ کشور یا دولتی هستند یا خصولتی، یعنی به صورت خودمونی بین خود برادران ولایت مدار خصوصی شدن. و کلا اینی که بیش از 90% کارگران کل کشور قراردادی هستند و از هیچ گونه مزایایی برخوردار نیستند، محصول زحمات شبانه روزی برادران ولایت مداری که پا به عرصه سازندگی کشور نهادند. بنده انکار نمی کنم. بله، این اصلا انکار نشدنی است. اما آقای بزرگ یک چیز دیگری را انکار نمی کردند. بنده انکار نمی کنم که این تحریم های ظالمانه ای که دشمنان ملت ایران و دشمنان انقلاب بر ملت ایران تحمیل کرده اند، انکار نمی کنم که اینها تأثیر دارد، بلا شک بی تأثیر نیست. بگذاریم که ایشون در 10-12 سال گذشته مدام این حقیقت را انکار می کردند، اما الان مجبور به اذعان شدن. تا این رو من انکار میکنم که این تحریم ها بتواند جلو یک تلاش عمومی سازمان یافته برنامه ریزی شده برای رونق تولید رو بگیره. اینو من قبول ندارم. پس دوباره انکار کردن که انکار نمی کنن. یعنی رهبر مسلمانان جهان در هیچ موضوعی نمیتونن با قطعیت سخن بگوین و همیشه باید یک امایی، اگری، منتهایی چیزی بیارن. اساساً این رفتار تبصره آوردن و قطعی نبودن مختص فارغ التحصیلان حوزه است. بگذاریم. حالا لطفاً بفرمایید که این تحریم ها چطور جلو رونق تولید رو نگرفتن. فرض بفرمایید در زمینه صنایع نظامی شما امروز رو مقایسه کنید با فرض بفرمایید 15 سال قبل یا 20 سال قبل یا حتی 10 سال قبل، میبینید ما پیشرفت‌های شگرفی داشتیم. شگرف، واقعا شگرف بودن این پیشرفت‌ها. همین اخیراً که از بعضی از این پیشرفت‌های شگرف رونمایی شد، همه دنیا شگرف زده شدن. اما در همین حال در همین 10-12 سال گذشته که شما انکار میکردین، پسرفت‌های شگرفی هم داشتیم. مثلا تولید نفتمون 1-2 میلیون بشکه در روز کمتر شد. پیشرفت‌های عجیب و غریبی داشتیم در زمینه تولید نظامی. عجیب و غریب واقعا. مثل جنگنده قاهر،
تانک فلاق، پهباد فتروس، تفنگ باهر. یعنی واقعا اسماشون از خودشون هم عجیب و غریب تر بودن. یا در زمینه علوم زیستی، زیست فناوری ما پیشرفت‌های زیادی کردیم. در این علوم پیشرفت‌های بسیار برجسته و نمایانی کرده است که این را همه مشاهده میکنن. کسانی که اهل اطلاعن، مایلن اطلاع داشته باشن، چیزای محرمانه ای نیست، اینا رو میتوانن اطلاع پیدا کنن. والا ما هرچی سعی کردیم اطلاع پیدا کنیم اطلاعاتی پیدا نکردیم. در نتیجه به اخبار زیست محیطی کشور سری میزنیم تا آثار این پیشرفت‌های نمایان و برجسته زیست محیطی و زیست فناوری رو پیدا کنیم. وقتی از رودخانه خشک شیراز به جای صدای آب بوی فاضلاب شنیده میشه. خشک، رودخانه‌ای که برخلاف اسمش چندان هم خشک نیست. این فاضلاب است که در این رودخانه در جریان است. فاضلابای بیمارستان است و حمام‌های در اصفهان خواجه است و فاضلابای خود خیابون. این فاضلابای روغن نباتی است و سعدی است و البته استفاده غیر مجاز از فاضلاب در مصارف کشاورزی نیز معضلات موجود رو دوچندان کرده. پام میذارن برای شلتوک کشاورزی برنج و اینا. پیشرفت‌های برجسته و نمایان. رودخونه‌ای که از دور دل میبره و از نزدیک زهره. حکایت این روزهای کارونه که در سایه کم توجهی مسئولان مربوطه به این روز افتاده. الان خب مخصوصا الان که سطح آب پایینه، خاصا بو لجن نمیشه، کنارش هم رد شد. فاضلاب نیروگاه رامی و بیمارستان فاطمه زهرا که در حاشیه کارون هستند به این رودخونه سرازیر میشه. رودخونه های ما شدن یه مسیری فقط برای جریان فاضلاب تا برسه به دریا. اون وقت بعد از اینکه به دریا ریخت چی میشه؟ کشند سرخ یکی از پدیده‌های دریایی بسیار خطرناکه که موجب مرگ و میر آبزیان میشه. حالا این پدیده چند سالیه در خلیج فارس رخ میده و سال به سال هم تشدید میشه. کارشناسان آلوده تر شدن آبهای منطقه در پی ورود فاضلاب شهری به دریا و دیگر آلاینده ها به همراه افزایش دما رو علت تشدید این پدیده میدونن. یعنی اگر همین جوری به پیشرفت‌هامون در زمینه زیست فناوری ادامه بدیم تا چند سال دیگه خلیج همیشگی فارس از آبزیان تهی میشه. تصفیه خونه چمشر ول میکنن اینجا، همه دامای ما میخورن از بین میرن. میشو براش میره. مال همین آب فاضلاب است. روزانه 2-3 تا بزغالمون تلف میشه. چند سالی است که داد دامداران جنوب شهرک صنعتی چرم شهر ورامین بلند شده است. جاورت دره آبانگیرک بیش از 500 واحد مسکونی سکونت دارند. رودخونه که این بغل هستش این به اصطلاح سربازه و بعضی از مجتمع‌ها آبریزاشون وارد رودخونه میشه. تابستون اینجا واقعا ما نمیتونیم زندگی کنیم. مریضی ریه گرفتن به خاطر همین بوها. بله. بیشتر از این در پیشرفت‌های برجسته و نمایان نظام مقدس در عرصه زیست فناوری تفحص نمی‌کنیم. یک مقدار اینو واقعا باید بهش توجه کنیم. یه مقدار از پیشرفت‌های ما بر اثر منع از بیرون بوده است. قدر باید بدانیم این رو. آهان، پس همه این روزه ها رو خوندین که اینو بگین. یعنی همه اون مظاهر پیشرفت رو برشمردین که بگین تو این 10-12 سال گذشته به خصوص که شما اثر تحریم ها رو انکار میکردین، ما پیشرفت کردیم و تحریم ها در رشد بیکاری و فقر مردم تأثیری نداشتن. بنده معتقدم اون چیزی که مشکلات اقتصادی کشور را که از جمله مهمترین آنها مسائل کارگری است، مسئله معیشت است، مسئله بیکاری کارگران، بیکار شدن کارگران که گزارش هایی میرسه انسان میبینه این گزارش ها را، اینا حل خواهد شد اگر به مسئله تولید توجه بشود. مسلماً همینطوره. اما شخص دوم مملکت یعنی رئیس جمهور منتخب در زمینه تولید یک جور دیگری فکر میکنن. با توافق نهایی که اگر طرف ما اراده جدی داشته باشد در ماهای پیش رو امکان پذیر هست، شرایط تولید در ایران به مراتب بهتر خواهد شد. شرایط تولید بهتر میشه یا در شرایط تحریم سفت و سخت و اینا تولید ممکن نیست. بنده تکیه‌ای که روی مسئله تولید میکنم این
نبایستی پاسخ داده بشه که آقا تولید در شرایط تحریم سفت و سخت و فلان ممکن نیست. نه ممکنه. ممکن نیست. ممکنه. آقا جان ممکن نیست. نه ممکنه. علی آقا ممکن نیست. ممکنه. بازم شما طبق معمول اصرار کن، پافشاری کن. بابا جان این توافق بعد نتیجه برسه تا مشکلات اقتصادی حل شه دیگه. چی میگی اصلا شما؟ فرق میکنه حل کردن مسئله، رفتن پشت میز مذاکره وقتی شما احساس قدرت میکنید یا احساس ضعف میکنید. چه فرقی میکنه؟ همه مسائل رو با طرفهای گوناگون میشود مذاکره کرد، منتها از موضع قدرت انسان مذاکره میکنه، نه از موضع نیاز، نه از موضع احتیاج که زبان دشمن رو دراز کند، هی شرط و شروط بگذاره، هی حرف بی ربط و مفت بزنه. و بدین ترتیب آقای بزرگ اعتراف کردن که دارن از موضع ضعف مذاکره میکنن. عجب کافرای حسنی انگلیسی‌ها با اون چشمای چپ کور شده شد. الهی خدا ذلیلشان کنه. در کف شیر نره خونخواری غیر تسلیم و رضا کوچاری. بله، رئیس جمهور منتخب یک روز قبل از این سخنرانی آقای بزرگ توضیح دادن که چرا نظام مقدس در موضع ضعف داره مذاکره میکنه. بعضی فکر میکنند در ماجرای مذاکرات هسته‌ای دولت تنها دنبال این است که یک معضل به نام پرونده هسته‌ای را حل کند. پرونده هسته‌ای و حل آن اولین گام برای حل معضلات اساسی است. به زبان دیگر پرونده هسته‌ای مادر همه معضلات کشوره. کلید حل مشکلات اقتصادی در لوزان و ژنو و نیویورک نیست، در داخل کشور است. کلید حل مشکلات اقتصادی در لوزان و نیویورک نیست، در داخله. پس با هم بریم به داخل کشور ببینیم مسئولین کشور در داخل کشور راجع به مشکلات اقتصادی چی میگن. با وزیر دادگستری آقای مصطفی پور محمدی شروع میکنیم. من پریروز رفتم وزارتخانه، حراستاشو جمع بودم. مسئول حراست کل کشور اونجا بود. گفتم شما نیروی حراستی کل کشورتون چقدره؟ گفت 120,000 نفر. 120,000 نیروی حراستی؟ یعنی به اندازه 2 تا استادیوم آدم. شما فکر کنین حقوق این دوستان اگر ماهی 1,000,000 تومان هم باشه که مطمئناً بیشتر هست، این 120,000 نیرو حدود سالی 1500-600 میلیارد تومان برای دولت یا بهتر بگم ملت هزینه دارن. بعدش هم مگه ما چقدر نیروی دولتی داریم؟ اگر 3 میلیون نفر کارمند دولت هم داشته باشیم یعنی به ازای هر 25 نفر یه نیروی حراستی کاشتیم، یا بهتره بگیم نیروی امنیتی داخل ادارات دولتی. این غیر از نیروهای ذی حساب ماست، این غیر از نیروهای هیئت رسمی به تخلفات اداری ماست، این غیر از دوستان بسیجی است که کمک میکنن، بعضا توی این بخشا دارن کمک میکنن. اینا رو هم که به اونا اضافه کنیم اون رقم حداقل 2 برابر میشه. واقعا داریم چه میکنیم؟ واقعا این سوال خیلی هست که تعدادشون دقیقاً به جرم پرسش همین سوال روانه زندان شدن. خب حالا این 120,000 نیروی حراستی به علاوه نیروهای ذی حساب و رسیدگی به تخلفات و دوستان بسیجی که دارن کمک میکنن، از چی حراست میکنن؟ بانک مثلا در استان کرمان 625 مورد چک بلامحل صادر شده در طول 5-6 سال. 625 مورد چک بلامحل در طول 5-6 سال، اونم فقط در یک بانک. خب بفرمایید داشتن اختلاس میکردن دیگه. بعد اون موقع این نیروهای حراستی چیکار میکردن؟ نه حراست فهمیده، نه بازرسی فهمیده، نه مدیر بانک استان فهمیده، نه مدیر بانک مرکز فهمیده، نه رئیس کل بانک مرکزی فهمیده، نه نظارت بانک مرکزی فهمیده. شوخیه. مگه میشه یه جرمی این همه تکرار میشه بعد مسئولین خبردار نشن؟ نه نمیشه. ولی میشه که مسئولین یا همون حراست و بازرسی و اونای دیگه به خاطر یه معنویاتی چشماشون رو ببندن.
سالی 2-3 هزار میلیارد تومان از خزانه کشور یا جیب مردم هزینه میشه تا یه عده‌ای راحت‌تر بتونن از جیب مردم دزدی کنن. در سایه حکومت ولی امر زمان، رهبر مسلمانان جهان و در مقتدرترین کشور منطقه. بعد حالا که فهمیدید با این رئیس بانک متخلف چه برخوردی میشه؟ یک مدیر عامل در یک بانک تخلف میکنه یا تخلفاتی در زیر مجموعش صورت میگیره، تخلفات خیلی زیاد و فاحش. خب اینو از این بانک ورش میذاریم یک بانک دیگه. دست شما درد نکنه. این نظام مقدس هم عجب برکاتی داره و ما خبر نداشتیم ها. مسئولی هم که کوتاهی کرده به نظر من در اجراء قانون باید با او هم به تناسب قصورش یا تقصیرش برخورد بشه. به به، چقدر واقعا این آقای اژه‌ای و قوهشون دلسوز ملت هستن. حالا بریم ببینیم که عملکرد قوه ایشون چطوریه. یعنی وقتی یک متخلفی که تخلفش هم اثبات شده رو میدن دست ایشون و قوهشون، چطور باش برخورد میکنن؟ محسنی اژه‌ای در پاسخ به سوالی مبنی بر اینکه آیا اتفاق جدیدی در روند رسیدگی به پرونده بابک زنجانی رخ داده یا نه گفت: اتفاق جدیدی که افتاده در همین بعد از امسال، در سال 94 ایشون وکالت دادن به اصطلاح خود نفت که این اموالی که شناسایی شد با اون اقداماتی که قبلا صورت گرفته و اینها در اختیار وزارت نفت قرار میگیره و وزارت نفت قرار گرفته. به اصطلاح بعد از 1.5 سال که از اثبات اتهام ایشون آقای بابک زنجانی مبنی بر اختلاس 2 میلیارد و 700 میلیون یورو، یعنی 10,000 میلیارد تومان و جعل اسناد رسمی و دولتی میگذره، یه به اصطلاح دادگاه فرمالیته هم برای ایشون برگزار نشده. تازه اتهامات دیگه هم قبلا متوجه ایشون بوده. امیرعباس سلطانی عضو کمیته تحقیق درباره اموال بابک زنجانی گفته زنجانی قبل از ورود به عرصه معاملات نفتی با 3 شناسنامه فعالیت اقتصادی می‌کرده، ضمن اینکه وی در آن دوران حدود 15 تخلف مالی و اقتصادی داشته. یعنی اگر یه آدم معمولی که دنبش به دنب کسی وصل نبود یه دونه از این خلافا رو کرده بود، تا حالا 1000 باره به اشد مجازات رسیده بود. اژه‌ای 78مین نشست خبریش رو با آخرین خبرها درباره تسهیلات 6000 میلیارد تومانی که بدون وثیقه کافی به فردی داده شده بود ادامه داد و از بازداشت این فرد و شناسایی اموالش برای صاف کردن بدهیش به بانک خبر داد. فردی 6000 میلیارد تومان تسهیلات یعنی وام از یه بانکی دریافت کرده بوده، همینجوری بی وثیقه. اصلا به کسی ربطی نداره که این فردی چه کسی هست و اون بانکی چه بانکی هست. میدونید چرا؟ چون اونم دنبش به یه جایی وصله. مسئولان کشور روزنامه که نیستید شما که راجع به فساد حرف میزنید. خب بله، روزنامه راجع به فساد ممکنه حرف بزنه. من و شما که مسئول هستیم باید اقدام کنیم. حرف دیگه چیه؟ وارد بشیم، بلدیم، اقدام کنیم، جلو فساد به معنای واقعی کلمه بگیریم. ده نمیشه. از بس همه مسئولان نظام دنبشون به هم وصله، از هر جایی بخوان بگیرن و بکشن همه بند نظام از هم باز میشه. برای همین خودتون دفعه گفتین دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. خب البته خبررسانی شد، مطبوعات دیگران کارهایی کردن، خبررسانی کردن، ایرادی نداره، اما دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. برای همین هم هستش که رئیس قوه قضاییه که خود شما منصوبش کردین هر از چندگاهی کسایی که راجع به فسادهای مسئولین حکومتی حرف میزنن و یه تهدیدی میکنن. مبارزه با فساد یه بعد ملی داره و منافع ملی درش مطرح هست، اما اینکه یه عده‌ای بخوان از این مسئله برای جناح بندی های سیاسی استفاده کنن در مقاطع مختلف، این کار حتما ناصحیحه، بلکه در یه صورتش هم جرمه. فساد همه جا رو گرفته، چرا حرفای خلاف میزنیم؟ و بدین ترتیب کسانی که بخوان کشش بدن و زیاد راجع به فساد و مجرمین اقتصادی صحبت کنن مرتکب جرم میشن
و خودشون مجرم میشن. اما برای اینکه بهتر متوجه شیم که ارزش این اختلاسات چقدره، یعنی مثلا اون 10,000 میلیارد تومانی که آقای بابک زنجانی فقط در یک فقره برده و پس نداده، یا اون 6,000 میلیارد تومانی که یه فردی از یه بانکی گرفته و پس نبرده چه ارزشی داره، با هم بعضی از هزینه‌های جاری کشور رو بررسی می‌کنیم. با تصویب هیئت وزیران سقف مشارکت در احداث آزادراه تهران پردیس حدود 160 میلیارد تومان تعیین شد. در این مصوبه که معاون اول رئیس جمهور آن را ابلاغ کرده، سهم وزارت راه و شهرسازی 30% است و بانک مسکن، شرکت توسعه راه‌های پارس و شرکت عمران شهر جدید پردیس هم 70% را تعهد و تامین می‌کنند. با 160 میلیارد تومان، یعنی تقریباً 1/60 اون پولی که آقای بابک زنجانی به وزارت نفت پس نداده، یک آزادراه یا اتوبان در کوهستان که معمولاً پرهزینه تره ساخته شده. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. از سوی دیگر شنیده شده که از ماه آینده عوارض پردیس 20% افزایش می‌یابد. فرماندار پردیس همکنون روی خط خبر تهران با ما هستند. سلام آقای حیدری. در حالی که وزارت راه داره دست کم 30% هزینه آزادراه رو پرداخت میکنه، اهالی پردیس باید به زودی برای هر مسیر رفت یا برگشت 3,000 تومان پرداخت کنن. شما با این افزایش قیمت موافقین؟ ایشون با این افزایش قیمت موافق باشن یا نباشن، این مبلغ از مردم همیشه در صحنه و شهید پرور که در برابر استکبار جهانی ایستادگی میکنن گرفته میشه. چون مقتدرترین دولت منطقه 160 میلیارد تومان نداشته و مجبور شده از بخش خصوصی کمک بگیره. این بخش خصوصی کیا بودن؟ سهم وزارت راه و شهرسازی 30% است و بانک مسکن، شرکت توسعه راه‌های پارس و شرکت عمران شهر جدید پردیس هم 70% را تعهد و تامین می‌کنند. بانک مسکن که از بانک مرکزی یعنی همون دولت وام میگیره، به خود دولت وام نمیده و در پروژه شریک میشه. شرکت‌های توسعه راه‌های پارس و عمران شهر جدید پردیس هم هر دو از همونایی هستن که دنبشون به یه جایی وصله، همونایی که میتونن از بانک ها تسهیلات بگیرن و پس ندن. خلاصه اینجوری میشه که مردمی که به هیچ جایی وصل نیستن بعد برای هر دفعه استفاده از آزادراه 160 میلیارد تومانی 3,000 تومان بدن. یه مثال دیگه از هزینه‌های جاری کشور، آنچه که از محل حق و تدریس همکاران عزیز ما طلب داشتن و تا پایان اسفند ماه بود تصفیه میشه. حق و زحمه امتحانات، حقوق قراردادی‌های ما که در آموزش و پرورش ما چیزی 12,000 قراردادی داریم، تا پایان اسفند ماه ان شاءالله تادیه خواهد شد و بروز میشه. سرباز معلم ها و یک بخشی هم از اضافه کار کارکنان اداریمون رو که باز پرداخت نشده بود و مطالبه ای از ما داشتند و جزء معوقات حساب میشد، انشالله این رو تا پایان اسفند ما تصفیه خواهیم کرد و بروز خواهد شد. چقدر هست مبلغش کلا؟ کل این اقلامی که من عرض کردم چیزی حدود 310 میلیارد تومان رو بالغ میشه. حق و تدریس، حق و زحمه امتحانات، حقوق قراردادهای سرباز معلم ها و بخشی از اضافه کار کارکنان اداری که ماها و در برخی موارد سالها معوق مونده بوده، جمعاً 310 میلیارد تومان بوده. یعنی 1/20 تسهیلاتی که یه بانکی به یه فردی داده بوده یا بهره بانکی 1 سالش. خلاصه هزاران تن از فرهنگیان کشور به خاطر 310 میلیارد تومان ماها و بلکه سالها از مقتدرترین دولت منطقه طلبکار بودن. تازه اگر صداشون در نمی اومد و اعتراض سراسری را نمینداختن، همین وعده رو هم نمی گرفتن. اتفاقاً به دلیل پرداخت نشدن کامل همین معوقات تا الان و عمل نشدن به قولهای دیگری که دولت به فرهنگیان داده بود، پنجشنبه همین هفته یعنی 17 اردیبهشت ماه، فرهنگیان برای بار سوم در 2 ماه گذشته دست به اعتراض سراسری زدند در شهرهای مختلف کشور.
هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید و بدین وسیله در اطلاع رسانی آپوزیتی سهیم شوید. آپوزیت رو با اسپلینگ UPOZIT جستجو کنید و صفحه فیسبوک و کانال یوتیوب برنامه رو پیدا کنید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی می‌کنند. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن. قرآن برای آدم سازی آمده.